بیت کوین دوباره نزدیک 64000 تا ETF برگشت، اما استراتژی فروخت، شکست 65000 تا یا برگشت به 60000 تا به اضافه ترید ستاپ امروز. سلام دوستان، روزتون بخیر باشه. امروز سه‌شنبه 4 آگوست 2026 و ساعت 7 و 8 دقیقه است، 7 و 9 دقیقه شد الان و میخوایم با هم دیگه بریم سراغ بازار کریپتو شامل بیت کوین، توتال ها، دامیننس ها، اتریوم، سولانا، داده های مربوط به ETF ها و همینطور ماکرو داده ها به اضافه اطلاعات مربوط به اوپن اینترست و ارزم به حضورتون لیکویدیشن هیت مپ. البته طبق روال هر روز اول ببینیم تو این فاصله چه اتفاقاتی افتاده، کدام سناریوهامون فعال شده، کدوم صدها اعتبارشون از دست دادن و امروز بازار واقعا تو چه موقعیتی قرار گرفته. بیت کوین الان حوالی 63700 دلار داره معامله میشه، از 62200 دلار تقریبا 2300 دلار برگشته به سمت بالا مجددا، یعنی اینکه 62500 همچنان حفظ شده و کل مارکت کریپتو هم حدود 2 فکر میکنم 16 تریلیون دلار هست. به هر حال بعد از خروج سنگینی که روز جمعه ETF ها داشتن، روز دوشنبه یه ورود محدود رو ثبت کردن. بازده 10 ساله اوراق آمریکا همچنان نزدیک 4.7. در کنار همه اینها شرکت استراتژی برای اولین بار تو این مقطع بخشی از ذخیره بیت کوین شرکتی خودش رو فروخته. پس بازار امروز یه تصویر کاملا دوگانه رو داره. از یه طرف بازار سهام آمریکا قوی بوده، دلار نزدیک کف 2 ماه هست، فعالیت تولیدی آمریکا بهتر شده، بیت کوین از کف 62200 برگشته و RSIش هم تقریبا تو منطقه خنثی. اما از یه طرف دیگه ییلد همچنان بالاست. بازار احتمال افزایش نرخ بهره تو سپتامبر رو خیلی جدی گرفته. جریان ETF ها هنوز پایدار نشدن، دامیننس بالا نشون میده آلت کوین ها همراهی ندارن و بیت کوین همچنان نتونسته 65000 تا 66000 دلار رو تبدیل به حمایت بکنه. و سوال اصلی امروزمون اینه: آیا بیت کوین میتونه 64000 تا رو حفظ کنه، 65000 تا رو بشکنه و دوباره به سمت 66 تا 68000 تا حرکت کنه، یا بازار برای چندمین بار از این ناحیه رد میشه و شکست 62000 و بعد مسیر 60000 تا و بعدم 58000 تا رو باز میکنه؟ خب به هر حال چیزی که داریم میبینیم این هست که باز یه ریجکشن از 62500 اتفاق افتاده، تارگتش از 3500 رو دیده و حالا باید ببینیم آیا موفق میشه که 64000 تا رو بالاخره رد بکنه به سمت بالا یا خیر. بنابراین یه سناریومون فعاله، سناریوی بعدی رو هم باید ببینیم که چه خواهد کرد. هنوز در واقع میشه گفت سناریوی سعودیمون شکست نخورده، کاملا تاییدم نشده. بریم سراغ اینکه در واقع چه اتفاقاتی رو داریم رقم میزنیم. سقف روزانه ما 64080 دلار هست و کف روزانمون هم 62300. بنابراین یعنی که خریدارا تو این ناحیه تو ناحیه پایین در واقع حوالی 62500 که همیشه گفتیم واکنش نشون دادن، اما قیمت هنوز هم زیر ناحیه مقاومتی کوتاه مدتشه. اولین ناحیه مهمی که امروز داریم 64000 تا 64200 برامون که بتونن این رو ردش بکنه. اون وقت میریم سراغ 65000 تای معروف و همیشگیمون. اگر بالای 64200 تثبیت داد ما دوباره 65000 تا رو تست میکنیم. اما اگر قیمت صرفا یه شادو زده باشه و بعدم دوباره بیاد زیر 63500 طبیعتاً میتونیم بگیم فقط نقدینگی ها رو شکار کرده. دیروز هم اگه یادتون باشه راجع به نقدینگی های این ناحیه صحبت کرده بودیم. نقدینگی ها رو شکار کرده و حالا باید بیاد پایین و اگر 62500 رو هم از دست بدهد دیگه میریم برای اینکه به سمت پایین حرکت بکنیم و 60000 تا 61200 اینها رو هم دوباره ببینیم. ضمن اینکه حتی اگر بالای 64200 رفت و فقط تاچ کرد 65000 تا رو برامون کافی نیست، باید بتونه بالاش تثبیت بده. خب اگر در واقع جریان ETF ها مثبت بشه امروزم، به اضافه اینکه اوپن اینترست هم
خیلی رشد آنچنانی نکنه، ما میتونیم بگیم که حرکت به سمت بالا ادامه دار خواهد شد. بریم سراغ این که در واقع ببینیم توتال در چه حاله. خب توتال 2.16 رو داره و نشون میده که خب بازار به هر حال هنوز کف چیزی که مد نظرش بوده، اون کف 2.1 رو از دست نداده، حتی الان بالای 2.15 هم قرار گرفته و میتونیم بگیم که الان حمایت هایی که ما داریم خب یکیش 2.15 هست. البته به چه شرطی؟ به شرط اینکه این بالا تثبیت بده. حمایت بعدی ما بین 2.13 تا 2.11 خواهد بود و اما مقاومت های سر راهمون 2.2 و 2.23 و 2.3 خواهد بود. فعلا چیزی که داریم میبینیم اینه که توتال در تلاش برای بالا رفتن هست. نمیتونیم هنوز بگیم خیلی موفق عمل کرده، هرچند که من اگر اینا رو پاک کنم احتمالاً یه دیتای بیشتری دستمون رو بگیره. چه دیتای بیشتری؟ ما اینجا یه خط روند نزولی رو داریم متقارن باهاش، هم راستای با این خط روند. در RSI هم این خط روند رو داریم. چی رو به ما میگه؟ میگه آقا این در حال شکستن خط روند RSI به سمت بالاست. این نکته برای ما مهمه. چرا؟ وقتی در RSI خط روند به سمت بالا شکسته میشه، قیمت حداقل به سمت خط روندش پیش میره. یعنی تا 2.19 2.2 رو میتونیم انتظار داشته باشیم. بعدش احتمالاً RSI باید پول بک بزنه، اینجا یه برگشت دوباره به سمت پایین و بعد باز دوباره به سمت بالا حرکت کنه و خط روند رو بشکنه و خلاصه که به نظر میاد که یه سری حرکت هایی برای به سمت بالا رفتن داره اتفاق میفته. بریم در توتال 2 ببینیم که اوضاع از چه قراره. خب در توتال 2 هم ما شرایط نسبتاً خوبی رو داریم تجربه میکنیم، ولی نه به اندازه توتال. چرا نه به اندازه توتال؟ توی توتال دیدیم که RSI خط روندش رو داره میشکنه به سمت بالا و باید منتظر باشیم شکستش تکمیل بشه و پول بک بزنه. اینجا هنوز حتی به خط روند هم RSIش نرسیده و در این حالت درسته که ما یه برگشت رو داریم ولی هنوز زیر 890 زیر 900 و اینا برای ما اعداد و ارقام مهمی هن. 900 920 950 برای ما اعداد و ارقام مهمی هستن و نواحی مقاومتی ما به حساب میان و بعد از اون تازه 1 تریلیون دلار میشه جایی که ما انتظار داریم بگیم آلت سیزن داره اتفاق میفته. در حال حاضر حمایت اصلی ما 875 و بعد از اون 865 هست فعلا. خب یعنی آلت کوین های بزرگتر وضعیت بدی ندارن ولی خیلی هم بهتر از بیت کوین نتونستن عمل بکنن. اما توتال 3 یعنی بازار بدون بیت کوین و اتریوم، وضعیت توتال 3 به نسبت برگشت قیمتی، برگشت روندی خیلی بهتر از توتال 1 و 2 هست و به نظر میاد که بازار برای آلت کوین های کوچیکتر داره وضعیت بهتری هم پیدا میکنه. حجم بالا رفته هرچند که هنوز زیر 660 هست و برای ما اصلا 660 عدد و رقمی نبود، الان 662 و 670 برای ما اهمیت داره. نواحی مقاومتی اصلی ماست که اگر بتونه بالای هر کدوم از اینا تثبیت بده میتونیم بگیم که ورود نقدینگی داره افزایش پیدا میکنه. ولی نکته‌ای که باید حواسمون رو بهش بدیم این هست که در واقع چیزی که باید بهش توجه بکنیم این صعودیه که داره اتفاق میفته. اگر بخواد ادامه دار باشه باید بالای 662 برای ما تثبیت رو ایجاد بکنه. فعلا به نظر من حرکت رو به بالا میتونه محتمل باشه. ممکنه بیاد تا 662 یه پول بکی بزنه و بعد حرکت کنه به سمت بالا. یعنی فعلا آلت کوین های کوچیکتر بعد عمل نکردن، دارن بهبود پیدا میکنن. دامیننس بیت کوین رو ببینیم.
خب دامیننس بیت کوین دیروز اگه یادتون باشه گفتم من خیلی خوشبین به این پایین اومدنش نیستم، همونطور که به بالا رفتن قبلی خوشبین نبودم. اما چه اتفاقی حالا افتاده؟ ماجرا اینجاست که یه جورایی کف دو قلو ایجاد کرده، اومده نکلاینش رو شکسته، خط گردنش رو شکسته به سمت بالا و به نظر میاد که صعودش رو میخواد ادامه بده. این که صعودش رو میخواد ادامه بده به این معنیه که در نهایت ما باید مراقب آلت کوین ها باشیم. حتی با وجود اینکه گفتیم آلت کوین های کوچیکتر دارن بهتر الان عمل میکنن، ولی باید مراقبشون باشیم. اتفاقی که داره میفته این هست که شکست خط روند در RSI داره اتفاق میفته، پس حداقلش اینه که دامیننس تتر تا حوالی 59.278 بالا بره تا بعد ببینیم که موفق میشه بره بالای 59.40 یا خیر. اگر بالای 59.40 بره عملا میشه گفت که کار برای آلت کوین ها خیلی سخت میشه. امیدواریم که از همین حوالی 59.278 تا 30 برگرده به سمت پایین که آلت کوین ها بتونن یه جونی بگیرن. در غیر این صورت میگم فعلا بازار میفته دست بیت کوین و بریم ببینیم که دامیننس تتر در چه حاله. خب دامیننس تتر دوباره داره به سمت پایین حرکت میکنه و داره میاد خط روندش رو تو RSI شکسته، داره میاد به سمت خط روند. خب ناحیه حمایتی 8.392 داره. اگر بتونه از اینجا به سمت پایین حرکت بکنه و این خط روند رو بشکنه، از نظر من بازار میتونیم بگیم که ریسکان شده و خریدها داره اتفاق میفته و نقدینگی داره تبدیل میشه به بیت کوین و آلت کوین ها. در غیر این صورت همچنان اگر باز دوباره برگرده ما همچنان ادامه نزول در بازار رو خواهیم دید. فعلا پس تا جایی که داریم میبینیم اینه که تتر داره، دامیننس تتر داره نزولی میشه، دامیننس بیت کوین صعودی است، یعنی فعلا رهبری بازار با بیت کوینه، ولی هنوزم کامل بازار ریسکان نشده، آلت سیزن هم تایید نشده. بریم سراغ اتریوم. خب اتریوم همچنان گیر بین 1830 تا 1880 همچنان تو ناحیه گیر کرده. به نظر میاد که باید به سمت بالا حرکت بکنه. فعلا که حالا حرکتی رو شروع نکرده، اما اگر که موفق بشه بره بالای 1880 فکر میکنم که میتونه به مسیرش تا 1920 1960 و 2000 ادامه بده. تا جایی که داریم میبینیم هنوز موفق عمل نکرده در این سیستم. حمایت هایی هم که سر راهش قرار داره 1830 رو داریم، 1780 رو داریم و 1745 رو میتونیم بگیم به عنوان حمایت ها سر راهش خواهیم داشت. طبیعتا بالای 1880 بره و بتونه بالای 1920 تثبیت بده، من انتظار دارم که 2000 رو حداقل ببینه. بریم سراغ سولانا که به نظر میاد بعد از حرکت‌های خوبی که داشته انگار احتیاج به استراحت بیشتری داشت. خب سولانا از ناحیه حمایتی برگشت، خط روند در RSI شکسته شده، الان تو ناحیه مقاومتی 73 74 گیر کرده. موفق بشه بیاد بالای 74 و نیم تا 75، خصوصا 75 رو اگر بتونه به سمت بالا بشکنه و تثبیت بده، انتظارمون 77 79 و 81 خواهد بود از سولانا که بتونه یه حرکت پرقدرتی رو بهمون نشون بده. اما اگر که موفق نشه این ناحیه رو رد کنه، یک دور دیگه ما 72 رو خواهیم داشت، $70 رو خواهیم داشت و بعد میره برای حوالی 68 و نیم. پس سولانا هم الان تو ناحیه تصمیم گیری و ناحیه مهمی قرار گرفته. خب بریم سراغ ETF ها. خواهی میکنم بریم سراغ جریان ETF ها و ببینیم که 3 آگوست یعنی دیروز رو 170.1 میلیون دلار
ورودی براش ثبت شده. خب مسئله اینجاست که توی نیمه دوم جولای جریان ETF ها کاملا یک دست نبوده. یه روزای خروجی سنگین، یه روزای ورودی خوب داشته و در پایان هم 31 با خروجی ثبت شده، اما امروز ورودی رو داشته. پس اگر بتونه چندین روز این ورودی مثبت رو نگه داره و پایدار باشه، میتونیم انتظار داشته باشیم که بازار به سمت صعود حرکت بکنه. در غیر این صورت باز دوباره میتونیم که نزول رو ببینیم. فروش بیت کوین توسط استراتژی یکی از مهمترین خبراییه که امروز توی بازار هست. استراتژی رسما اعلام کرده بین 27 جولای تا 2 آگوست اومده و 1638 تا از بیت کوین هاش رو فروخته. میانگین قیمت فروشش تقریبا 63957 دلار بوده. نکته مهم اینه که این فروش به معنی خروج کامل استراتژی از بیت کوین نیست. این شرکت بعد از فروشش همینطور بیشتر از 842 هزار تا بیت کوین داره. همچنان طبق گزارش رسمی هم که دادن، بخشی از پول فروش برای پرداخت سود سهام ترجیحی و بخشش هم برای بازخرید اوراق استراتژی استفاده شده. پس این فروش یه تصمیم مدیریت ترازنامه‌شون بوده، نه اینکه بخوان ورودشون به بیت کوین یا حضورشون در بیت کوین رو پایان بدن. اما از نظر روانی به هر حال تاثیرگذاره، چون استراتژی برای مدت طولانی با شعار انباشت بیت کوین شناخته می شده. خب وقتی همچین شرکتی تو حوالی 64000 تا فروش انجام میده، بازار ممکنه این سوال رو هم بپرسه که آیا شرکت ها تو این سطح به نقدینگی نیاز دارن یا تقاضای شرکتی تو ضعیف شده، در حال ضعیف شدنشه، یا فروش های بیشتری به صورت حالا همینطوری زنجیره‌ای در صورت فشار مالی ممکنه پیش بیاد. پس نباید این خبر رو بیش از حد نزولی تفسیر کنیم، اما نباید اونو نادیده بگیریم. خب اگر بخوایم پیام کلی این فروش رو در نظر بگیریم، میتونیم بگیم یک فشار عرضه محدود و یک هشدار روانی، اما به تنهایی شکست ساختار بیت کوین رو تایید نمی‌کنه. خب بریم ببینیم که امروز در فارکس فکتوری خبری هست. یه سری اخبار مشاغل قرار هست باشه. ترامپ گفته فاز دوم بعد از باز شدن تنگه هرمز پاکسازی هسته‌ای ایرانه. یعنی در واقع میخواد که صنایع هسته‌ای رو متوقف کنن. حالا فعلا بذارید ببینیم مثلا تنگه رو باز میکنن که به فاز دوم بخوایم برسیم یا نه. بریم سراغ کنگلس و اطلاعات مربوط به اوپن اینترست. اوپن اینترست 48.86. بازار مشتقات همچنان نقش بسیار مهمی داره. این تو 24 ساعت اخیر نشون میده که 100 میلیون دلار هم لیکویدیشن ثبت شده. این بازار هنوز خیلی اهرمیه. توی بازار اهرمی شکست ها میتونه خیلی سریع باشه، اما لزوما پایدار هم نباشه. بریم سراغ لیکویدیشن هیت مپ. در بازه 24 ساعته ما یه نقدینگی داریم 64537 در بالا و نقدینگی هایی داریم در پایین 63305 63157 و بیشتر از اونها 62023. چه معنی میده؟ ممکنه که بیاد این نقدینگی بالا رو خیلی سریع بزنه، بعد به سمت پایین بیاد. ببینیم در بازه یک هفتگی اوضاع نقدینگی چطوره. در بازه یک هفتگی اصل نقدینگی ما روی 62042، یه مقداری نقدینگی روی 65025 65190 هست، ولی اصل نقدینگی که داریم میبینیم 62000 تاست. پس بالا رفتنهای امروز ممکنه که سریع و غیر قابل اعتماد باشه.
در بازه یک ماهه هم حتی ما پایین نقدینگی های اساسی داریم. 62190، 61997، 61669، 61408 تا 61277. 61200 داره برامون ارزنده تر میشه. پس تثبیت بالای 64000 تا اگر موفق عمل بکنه، احتمال داره 64500 تقریبا احتمال داره که ما بتونیم انتظار داشته باشیم یه مقدار بالاتر بره، اما به نظر میاد که 65000 تا ممکنه که یک دام احتمالی باشه و بعد حرکت رو به پایین. تصویر ماکرو امروز کاملا ساده نیست. داده تولیدی آمریکا قوی تر از انتظار بود دیروز که منتشر شد. فعالیت کارخونه به بالاترین سطح بیشتر از 4 سال پیشش رسیده. این موضوع به بازار سهام و فضای ریسکان یا بهتر بگیم ریسک پذیری کمک کرده. شاخص دلار هم نزدیک 100 تو محدوده کف 2 ماهشه. این از نظر تئوری میتونه برای کریپتو مثبت باشه. اما مشکل اصلی که داریم بازده 10 ساله اوراق هست که نزدیک 4.7 4.68. این عدد خیلی بالاست. بازار همچنان احتمال افزایش 25 واحده نرخ بهره توی سپتامبر رو هم خیلی جدی میبینه. پس یه تناقض داریم، دلار ضعیف‌تره، بازار سهام قویه، اما ییلد و انتظارات افزایش نرخ بهره همچنان میتونن که فشار فروش ایجاد کنن. اگر ییلد بالای 4.7 تثبیت بده، دارایی‌های ریسکی مثل بیت کوین یا دارایی‌های بدون بازده مثل طلا میتونن تحت فشار قرار بگیرن. اگر ییلد بیاد زیر 4.6 و 4.5 اون وقت میتونیم بگیم که شرایط برای شکست 65000 تا داره فراهم میشه. خب بریم سراغ ترید ستاپ های امروز و فراموش نکنید این ترید ستاپ ها سیگنال خرید و فروش نیستن، برای اینکه نقشه سناریویی بازار رو بشناسیم و نقطه تایید، تارگت، حد بی‌اعتباری و مدیریت ریسک برامون مشخص بشه. اولین ستاپی که داریم اینه که بتونه بالای 64200 که سقف روزانش هست تثبیت بده. اگر تونست بالای 64200 تثبیت بده، 65 تا 65500 تارگت اولیه‌مونه. بعد میریم سراغ 66 تا 67000 تا و در نهایت میتونیم بگیم که 68 تا 70000 تا هم میتونه تارگت سوم باشه، به شرط اینکه بتونه خب قوی عمل بکنه. در چه حالتی وارد میشیم؟ وقتی پول بک بزنه دیگه، یعنی این بالا تثبیت بده، بالا 64200 پول بک بزنه بهش. کی سناریو برای ما فیلد میشه؟ زیر 63000 تا بیاد یا فقط یه شادوی بلند بزنه و برگرده پایین، برای ما این سناریو فیلد میشه. شکست بالای 65000 تا بالای 65500 اگر بتونه که تثبیت بده و شکست رو انجام بده، اون وقت انتظار داریم ازش که 66500 تا 67000 تا، بعد 68000 تا، 70000 تا و اگر خیلی خوب پیش بره 72000 تا، که برای تاییدش حتما باید ETF ها مثبت باشن، حجم اثبات رو به افزایش باشه، واگرایی برامون ایجاد نشه. عرضم به حضورتون که داده های ماکرو هم باید بهتر بتونن عمل بکنن. چه زمانی این بی اعتبار میشه؟ زمانی که برگرده زیر 64000 تا. بعدی چیه؟ این که یه پول بکی رو ما دوباره به 62200 تا 62500 بزنیم. تو این حالت در واقع یه ریجکشنی از این ناحیه اتفاق میفته، باز دوباره به سمت بالا میتونیم بگیم که باید حتما کندل برگشتی ببینیم، افزایش حجم و کاهش حجم فروش ببینیم و زیر 62200 تثبیت نده، تارگت ها 63500 تا 64000 تا، بعد میشه 65000 تا 66500. اگر زیر 62000 تا تثبیت داد، اون وقته که ما میگیم که از دست رفته و این سناریو فیلد میشه. ستاپ بعدی اینه که زیر 62200 بتونه تثبیت بده. احتمال داره بیاد شادو بزنه ها، ببین شادو ممکنه بزنه حتی زیر 62000 تا، ولی تثبیت برامون مهمه. اگر زیر 62200 تثبیت داد، توی پول بک سوار میشیم، تارگت هامون میشه 61200، 60000 دلار و
59,000 تا، ممکنه تا 58,500 هم پایین بره. کی بی اعتبار میشه؟ بالای 63,000 تا بتونه تثبیت بده و یه ریجکشن از 65,000 تا هم ما میتونیم در نظر بگیریم. البته ممکنه اینجا بیاد بالا، چون گفتیم نقدینگی های اینجا ممکنه هانت بشه. 65 تا 65,500 ممکنه ریجکشن بده. تارگت ها 64,000 تا 63,000 تا 62,500. اگر خیلی فشار زیاد بشه میتونیم انتظار رسیدن به 61,000 تا رو هم داشته باشیم. کی بی اعتبار میشه؟ بالای 65,500 تثبیت بده. این سناریوی مربوط به بیت کوینمون هست. بریم سراغ اتریوم. خب اتریوم اگر بالای 1900 بالای 1900 تثبیت بده، تارگت هاش 1960 2000 چند دقیقه گفتین، بعدش میتونه 2040 و 2100 نهایتاً باشه. کی بی اعتبار میشه؟ بیاد زیر 1800 تثبیت بده. این سناریو برای ما فیل میشه. سناریوی دیگری که داریم چیه؟ یه ریجکشن از 1900 رو هم باز براش در نظر بگیرید. ممکنه که از 1900 ریجکت بشه. چه زمانی سناریو برامون فیل میشه؟ بالای 1940 بتونه تثبیت بده و تارگت هاش 1830 1785 و 1735 خواهد بود. بریم سراغ سولانا. بعد چند روز ببینیم ستاپی بهمون میده. خب سولانا اگر بتونه بیاد بالای 75 تثبیت بده، این 75 معروف، اون وقت تارگت های ما میتونه براش 77 79 و 80 دلار باشه. و کی بی اعتبار میشه؟ اگر که بیاد زیر، میتونیم بگیم زیر 72 بی اعتبارش میکنه، ولی 70 در واقع اوردر بلاک اصلیمون هست. اگر بیاد زیر 70 میتونیم بگیم که بی اعتبار میشه. نو ترید زون ما کجاست؟ 63 تا 64,200 برای بیت کوین نو ترید زون ما هست. چرا؟ چون توی ناحیه‌ایه که رنج زده، ناحیه دیروزیش هم هست. بنابراین فعلا بهتره که توی این ناحیه تریدی انجام ندیم. 63 تا 64,200. خب اینها تحلیل و دیدگاه من از بازار کریپتوی امروز هست. ممکنه که خطا داشته باشه، یادتون باشه این تحلیل و ترید ستاپ ها سیگنال خرید و فروش نیست. هدف ما شناخت ساختار، سطح تایید، حد بی‌اعتباری، جریان سرمایه و مدیریت ریسک تا بر اساس اون تصمیم بهتر و منطقی تری بگیریم، نه تصمیمات هیجانی. اگر ویدیو برات مفید بوده لایک و کامنت یادت نره. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.